خب، بسم الله الرحمن الرحیم. در درس قبلی ما اپلیکیشن لیول گیتوی را خواندیم. صحیح؟ اپلیکیشن لیول گیتوی پروکسی سرور ما گفتیم که از دایرکت کنکشن بین از جلوگیری میکنه و خود از یک چی است؟ یک اینترمدیت است بین اینساید و آوتساید نتورک. و حالا فعلا در مشکل اپلیکیشن لیول گیتوی فایروال ما گفتیم که lots of processing است، processing overhead است. خب پس راه حل چیست؟ The circuit level is an intermediate solution between the packet and the application level gateway. خب circuit level gateway یک راه حل است برای چی؟ برای application level gateway و packet filtering. خب it run at the transport and hence can act as a proxy for any application. packet filtering در network layer کار میکرد و همچنان application level چی application gateway ایده کجا کار میکرد؟ در application layer کار میکرد. application layer چی؟ TCP/IP. و فعلا نوی سیومی از فایروال که عبارت است از circuit level gateway. circuit level gateway در کجا کار میکنه؟ در transport layer از TCP/IP کار میکنه. خب circuit level gateway چی کار میکنه؟ it uses two TCP connection. صحیح شد؟ خب از دو تا TCP connection استفاده میکنه. circuit level gateway از چی کار میکنه؟ از دو تا TCP connection، یک TCP برای inbound و یک TCP دیگه برای چی؟ برای outbound. صحیح شد؟ Similar to application level gateway, the circuit level gateway also does not permit end-to-end connection. مشابه با اونمو circuit level gateway چیکار میکنه؟ یعنی مشابه با application level gateway circuit level نیز end-to-end connection اجازه نمیده. یعنی خودش یک چی است؟ یک ریلی نود هست، یک حائل است بین سندر و ریسیور. خب it sets up two TCP connection and relay at the TCP segment from one network to another network. چی کار میکنه؟ دو تا TCP connection از دو تا TCP transmission control protocol connection استفاده میکنه و به عنوان یک ریلی چی میشه؟ به عنوان یک ریلی عمل میکنه بین چی؟ بین دو تا شبکه inside و outside، یا ما میتونیم بگیم secure و unsecure. But it does not examine the application data like application gateway. و مشکل دیگه ای که دیگه داره یه چی کار میکنه؟ اونمو مثل اپلیکیشن همو دیتا رو داخلش چک نمیکنه. hence sometimes called as pipe proxy. صحیح شد؟ اینان pipe proxy. پس TCP یا circuit level gateway از دو نوع کنکشن استفاده میکنه، یکی TCP برای out و دیگه هم برای incoming. وقتی که یک یوزر هست A مثلا میخواد همراه یک outside host connect شود، اول وقتی که در این request از این میایه یعنی circuit level gateway چی کار میکنه؟ incoming source را میبینه و outgoing source را میبینه که آیا یعنی trusted هست یا نیست. وقتی که شناسایی که incoming inside host ما trusted است و outside host ما مثلا نیست trusted host چی است؟ سیستم است، پس یعنی دو تا را چیکار میکنه؟ کانکت میکنه. وقتی که کانکشن برقرار شد، بعد از اون دیگه تمام دیتاهای چی برای هر زمان، برای هر مدت زمان، هر مقدار معلومات را که بین دو تا هست کمیونیکیشن شون به صورت مستقیم بدون چک کردن چی میشه؟ تبادله میشه. زشت فقط چکینگ در کجا صورت میگیره؟ در مرحله اول. وقتی که مثلا اترایزد یوزر شناسایی شد، پس دیگه مکمل کمیونیکیشن بین از صورت میگیره. از همون خاطر است که ما میگیم در مرحله اول چیکار میکنه؟ این به عنوان یک ریلی کامل است، مثل چی؟ مثل اپلیکیشن لیول گیتوی. صحیح؟ فرستنده و گیرنده سورس و دستینیشن چک میکنه، اترایز هست، بعد از شناسایی شدن اترایز دو تا را با هم دیگه چی میکنه؟ توسط دو تا TCP کنکشن با هم کانکت میکنه. بعد از کانکت شدن از اینا دیگه معلومات بدون چک شدن بین از اینا چی میشه؟ تبادله میشه. چرا؟ به خاطر از اینکه trusted communication parties شناخته شده اینا. صحیح شد؟
بعد از اینکه تراستد شناخته شد دیگه سر از او کدام داوت یا شک نداره، پس میگه که legitimate فایل ترانسفر صورت میگیره، یعنی کارهای قانونی صورت میگیره، اینجی شکل غیر قانونی نمیشه. این بود نوع سیومی از فایروال که به نام چیز سرکیت لیول گیتوی هست. خب سه نوع فایروال را ما خواندیم و حالا ما میاییم یک نوع فایروال جدیدی که در بعدی ها آمده که به نام Next Generation Firewall است یا به نام NGF یا Next Generation Firewall است که ایرا ما میتونیم که به نام Stateful Firewall نیز یاد کنیم. A Next Generation Firewall NGFW is a part of Third Generation Firewall از نوع سیوم از فایروال است. صحیح شد؟ نوع سیوم از فایروال را به نام کدام فایروال یاد میکنه؟ به نام Stateful Firewall یاد میکنه. صحیح شد؟ فایروال تکنولوژی that implement in either hardware or software که ما میتونیم اینمی Next Generation Firewall را هم به شکل هاردور، به شکل یک جسم فیزیکی یا به شکل یک دیوایس فیزیکی داشته باشیم میره و هم میتونیم به عنوان یک سافتور در راوتر و سویچ را چی کنیم؟ تطبیقش کنیم. صحیح شد؟ سافتور and is capable of detecting and blocking sophisticated attack by enforcing security policy at the application port protocols. صحیح شد؟ و توسط از این ما میتونیم هر نوع هکینگ پیشرفته ای که مثلا خیلی پیشرفته باشد اونا را چیکار کنیم؟ شناساییش کنیم و اونا را بلاکش کنیم. صحیح شد؟ by enforcing security policy at the application port and protocol. خب قبلا این فایروالایی که ما مثلا ترادیشنال فایروال یا فایروالایی که ما در سابق میخواندیم او فایروالا مشکل عمده داشت. مشکلش بود که مثلا اول دوج ما set of rules را ما چی میکردیم؟ تطبیق میکردیم. مثلا ما میگفتیم اگر HTTP باشه HTTP پورت نمبر با اساس پورت نمبر اگر ما اجازه میدادیم. ما میگفتیم اگر پورت نمبر یعنی ریکوست کده بود امی اینساید یوزر اگر ریکوست کده بود برای پورت نمبر تی و اگر اوتساید ریپلای داده بود برای پورت نمبر تی تو ایره چیکار کو؟ اجازه بدیم. ولیکن از محتویات داخل از اون ما نمیتونستیم خبر باشیم. صحیح؟ با نام اینمی پورت نمبر 80 هکرها میتوانست که چندین کار اجرا کنه. مثلا ما پورت نمبر 80 اگر ما فیسبوک باز کنیم، اگر ما مثلا کدام پیج باز کنیم، اگر ما مثلا یوتیوب باز کنیم، اگر ما یاهو رو باز کنیم، اگر ما چی کل از اینا باید اینمی یک پورت میآید. ولیکن خیلی کارهای دیگر نیست توسط اینمی پورت میتونه که هکرها اجرا کنه. میتونه پورت را 80 بسازه و از مثلا FTP استفاده کنه. صحیح شد؟ فایل را انتقال بده یا کارهای غیر معقول کنه. در ترادیشنال فایروال این کارا رو میکنه. ولیکن next generation فایروال چی کار میکنه؟ policies at the application port and protocols. با آن که پورت میبینه، بعد از اینکه پورت دید کدام پروتکل را نیز میبینه که کدام پروتکل است. پروتکل را بعد دیپ اسکینینگ نیز داره، یعنی مکمل میبینه که کسی که از این پورت استفاده میکنه، مثلا از پورت نمبر 80 استفاده میکنه، آیا می واقعا HTTP است یا FTP است که آمده پورت خود تغییر داده به نام چی؟ به نام HTTP. یا هکر است مثلا آمده میخواد که مثلا از این پورت وارد شبکه شونه و میخواد خود مثلا ایندیکیت کنه به چی؟ HTTP، ولیکن وارد شبکه شود. صحیح شد؟ این کار چیست؟ Next Generation Firewall است که Next Generation Firewall چی؟ VPN با خود داره است، مثلا Virtual Private Network، یعنی یک تنل میسازه. صحیح شد؟ در شبکه که دیگه هکرها نتوانه که مثلا ریکوست ما به صورت مستقیم بین فرستنده و گیرنده فرستاده شود و هکرها مثلا هیچ گونه ریکوست و رسپاند نبینه، به هیچ پاکیت را در شبکه نبینه. و همچنان اینمی نیکست جنریشن فایروالا دارای اینتروژن خاصیت اینتروژن پریوینژن سیستم است، یعنی کدام پاکیتی که مشکوک باشه، مخرب باشه، کدام فایلی که مثلا ویروس داشته باشه یا کدام یوزر که مثلا آناترایز باشه اونا را مکمل میبینه. وب پراکسی سرور داراست، خاصیت آنتی ویروس داره است، وب فیلترینگ، تمام سرویس هایی که در
تو آی پی وی است اینا او رو میتونه که فیلتر کنه که سورس چیست، دستینیشن چیست، کدام چه نوع فایل است مثلا، و دیگه SSL inspection secure circuit تمامی یعنی خصوصیات ها را در چی next generation firewall ما دارا هست. صحیح شد. پس next generation firewall نوی از firewall های سیوم است، یعنی third generation firewall های نسل سیوم است که به عنوان سافتوار هم میتونه بوده باشه، به عنوان هاردوار هم میتونه باشد و اینا میتونه که دیپ اسکانینگ آف دیتا را داشته باشد در شبکه. یعنی بالاتر از next generation firewall دیگه چیزی نیست. next generation firewall دارای خصوصیات و مزیت‌های بسیار بالا است، یعنی بالاتر از سویه traditional firewall اینا چی میکنه؟ کار میکنه. traditional firewall حتی کارام میتونست که وارد شبکه شود، ولیکن اگر ما next generation firewall از شبکه خود استفاده کنیم دیگه دارای خصوصیت های زیاد است، دارای فانکشنالیتی های زیاد است و دارای خوبی های زیاد است، چند مولتی تاسکینگ است، چندین نگاه پاکی داره چی میکنه؟ فیلتر میکنه و برای هکرها بسیار مشکل میشه که از next generation firewall عبور کنه وارد شبکه ما شما. خب next generation firewall added feature to the next generation firewall، خصوصیاتی که در next generation firewall add شده اونا عبارت است از identity based access control. صحیح شد. next generation firewall با اساس آیدنتیتی یوزر چیکار میکنه؟ با اساس آیدنتیتی سیستمی که ریکوست کرده و با اساس آیدنتیتی سیستمی که ریسپوند داده با اساس او چیکار میکنه؟ فیلتر میکنه. مثلا یوزر نیمش چک میکنه، پاسورد چک میکنه، فرستنده و گرینده. وقتی ریکوست میآید یوزر نیمش چک میکنه، پاسوردش چک میکنه، آی پی ادرسش چک میکنه، مک ادرس از چک میکنه، پورت نمبر از چک میکنه و همچنان بعضی از مثلا هیستوری سابقه زیر میبینه به سابق چی کارا رو در شبکه اجرا کرده. صحیح شد. این ما میگیم identity based access control، یعنی با اساس ایدنتیتی یا با اساس هویت ازی اجازه میده که در شبکه دسترسی داشته باشد و اگر ایدنتیتی ازی برایش مبهم و نامعلوم بود در اون صورت اجازه نمیده که در شبکه وارد شد. صحیح شد. دومش URL filtering. خب the uniform resource location توانایی زیر داره که چیکار کنه؟ فیلتر کنه which user can access what website، کدام یوزر دارای کدام یوزر نیم، دارای کدام پاسورد، کدام وبسایت ها را میتونه دسترسی داشته باشد و با کدام وبسایت ها چی شده؟ بلاک شده، نمیتونه اونا را دسترسی داشته باشد. مثلا یک یوزر میتونه که میبینه که اینمی یوزر فقط میتونه که HTTP اپلیکیشن را استفاده کنه ولیکن DNS را نمیتونه استفاده کنه. صحیح؟ یا چک میکنه که HTTP را میتونه استفاده کنه، SMTP Simple Mail Transfer Protocol نمیتونه استفاده کنه. یا میبینه که مثلا فقط HTTP فقط میتونه مونیتورینگ کنه از وبسایت ها ولیکن FTP دیگه شده بلاک شده، یعنی نمیتونه که کدام فایل را چی کنه؟ آپلود کنه و دانلود کنه. یا میبینه که مثلا HTTP برایش اجازه داده شده و DNS یعنی نمیتونه که به عنوان یک سرور برای کدام سیستم چیکار کنه؟ IP ادرس بده، مثلا سابنت ماسک برش اساین کنه، دیفالت گیتوی بده و DNS سرور برای از بده، یعنی کارا رو برای زمان نمیتونه. صحیح شد. پس application and visibility control. application What application are you using while browsing Facebook, chat, etc. Application and visibility control. هر اپلیکیشنی که ما استفاده میکنیم به صورت دقیق و از اونمو اپلیکیشن چی میکنه؟ مانیتورینگ میکنه. یعنی سرویس که توسط ما اپلیکیشن مثلا ما در فیسبوک هستیم، ما را مکمل در فیسبوک چی میکنه؟ ترس میکنه. در فیسبوک همی آدم کارهای لجیتیمیت میکنه یا در فیسبوک آدم چیکار میشه؟ میره سر پروفایل کدام یوزر دیگه اونا را هکینگ اجرا میده، یا مثلا از فیسبوک کدام کاری غیر استفاده میکنه، یا در چتینگ وقتی ما چت میکنیم توسط مسنجر است، مثلا توسط چت باکس است یا هر چی دیگه که است، مکمل چی میشه؟ ما کارکرد ما تحت نظارت و کنترل است. یا مثلا ما از یوتیوب وقتی چی میکنیم؟ استفاده میکنیم، مکمل ما را چی میکنه؟
ویزیبیلیتی داره که فعلا یه آدم مثلا کدام نوع ویدیوها را در یوتیوب میبینه. مثلا ویدیوهای دانس است، ویدیوهای مثلا آموزشی است، ویدیوهای سرگرمی است، کدام نوع ویدیو است. صحیح شد؟ آیا اجازه دیدن همچی ویدیوها را ما داریم یا نه؟ یعنی خصوصیات ها در کجا در next generation firewall چی شده؟ اد شده یا اضافه شده. خب و همچنان advanced malware protection اسکن content of the different known and unknown malwares. صحیح شد؟ و دیگه چیز advanced malware protection فایل ها را بسیار دیپ سکن میکنن. یعنی مثلا هر فایلی که ما اپلود کنیم، فایلی که ما دانلود کنیم، تمام کارهایی که ما در شبکه مثلا یوزر نیم خود تا کدام سایت خود را رجیستر میکنیم دوجی مکمل چی کار میکنه؟ اسکن میکنه که مثلا ویروس وارد شبکه ما نشود، یعنی او داخل سیستم ما نشود. ویروس معمولا ویروس ها در چه قسم میه؟ فرض کنید یک اپلیکیشن مکمل رن میشه. صحیح شد؟ یعنی اپلیکیشن کد برای اون اپلیکیشنی که در شبکه ما نیاز است برای او نوشته شده، تا داخل اون کد از اینا چیکار میکنه؟ یک بخش کوچیک از کدی چی مالور سافتور نوشته میکنه و بعد از یک مدت زمانی ممکن است که اکتیویت شونه، یعنی فعال شونه و در شبکه اون فعالیت مخرب خود شروع کنه. یعنی next generation firewall میتونه که سکن کنه content of the different known and unknown malware. صحیح شد؟ محتویات هر نوع چرا سافتورهای مخرب رو شناسایی کنه که سافتور مثلا سافتور چی است مخرب کننده است یا سافتور است که مثلا سیف است، یعنی برای سموت رنینگ کامپیوتر نیاز است. خب اینی خصوصیات ها در next generation firewall چی شده؟ اد شده یا اضافه شده، در حالی که traditional firewall یا second generation یا first generation firewall دارای اینی خصوصیات ها نبود. صحیح شد؟ خب next generation firewall contains security. خب allow secure based and complete context of the situation. صحیح شد؟ security based complete context of the simulation. مثلا who the identity of the user چی کسی هست میادم، یوزر نیمش چیست، پاسوردش چیست، از چه زمان در شبکه مثلا استخدام شده، چی مسئولیت های چی کارهایی را مثلا یادم میتونه اجرا کنه. what application or website user is trying to access فعلا یادم کدام نوع سرویس یا کدام نوع اپلیکیشن میخواد در شبکه استفاده کنه. where the user is located source IP and destination IP فعلا امی آدم کابل است، غزنی است، کجاست، موقعیت زیر شناسایی میکنه. who decide use for access iPad laptop and Android چی how. صحیح شد؟ how است، who نیست how است، ببخشید محبوب میره how. مثلا چطور یه آدم مثلا معمولا از پیش توسط کدام دیوایس را استفاده میکرد و فعلا از کدام دیوایس است. فرض کنید یک یوزر معمولا از چی استفاده میکنه؟ از آیپد استفاده میکرد در شبکه. معمولا وقتی در شرکت میایه از چی؟ از لپتاپ استفاده میکنه. توسط لپتاپ مثلا از امی اپلیکیشن استفاده میکنه، بعض سرویس به دست میاره و امروز وقتی نمی نو کنکشنی که آمده میبینه که توسط هاو چگونه ایره مثلا توسط آیپد است، توسط اندروید است، توسط دسکتاپ است، توسط لپتاپ است، توسط موبایل است، توسط چی است. صحیح شد؟ وقتی که شناسایی که دیگر سورس آی پی، دستینیشن آی پی مکمل میاره. این از خصوصیات چیست؟ next generation firewall است، در حالی که این چیزا ما این خصوصیات ها را ما در traditional firewall نداشتیم. صحیح شد؟ خب web security and email security application. Internet connection heavily relies on HTTP, HTTPS, SMTP protocol. خب معمولا چه کار میکنه؟ یک سکیوریتی بسیار عظیم را برای چی؟ برای وب یا اینترنت چی میکنه؟ تهیه میکنه. صحیح شد؟ معمولا کار اینترنت یا وقتی یوزرها در شبکه وصل میشه بسیار زیاد بستگی به چی داره؟ به HTTP یا تکست ترانسفر پروتکل، ایمیل پروتکل مثلا برای از چیزا داره. در حالی که یعنی next generation firewall یک وب firewall است برای چی؟ برای HTTP، HTTPS، web proxy، web filtering و چیزا.
ایمیل فایروال پروسی. یعنی خصوصیت ها را برای چی؟ برای سرویس هایی که زیاد موست کامنلی استفاده میشه سر از اونها فوکس زیاد کرده در چی؟ next generation firewall و اونا را دیپ اسکن میکنه. صحیح شد؟ این بود در رابطه با next generation firewall. و بعد بر علاوه چه next generation firewall دیگه security tools که در network level ما رو داریم به نام چیست؟ intrusion prevention system و intrusion detection system. صحیح شد؟ IDS و IPS هست. خب an intrusion prevention system به نام IPS is a network security threat prevention technology that examines network traffic flow to detect and prevent vulnerability exploit. Vulnerability exploit comes in the form of malicious input to target application or services that attackers use to interrupt and gain control for the application. خب intrusion prevention system طوری که از نامش پیداست. صحیح شد؟ برای چیست؟ برای جلوگیری کردن از پاکیت هایی که ما سر او چی هستیم؟ سسپکت یا سر او مشکوک هستیم. هر نوع پاکیت مخرب چی مشکوک به نظر برسه یا چی واقعا مثلا مالوار سافتور خود داشته باشد توسط IPS چی میشه؟ او پریونت میشه، یعنی نمیگذاره که وارد شبکه ما شود. صحیح شد؟ در اینجا ما میبینیم که فایروال داریم و قبل از فایروال ما چی داریم؟ انتروژن پریونشن سیستم داریم. صحیح شد؟ خب کمپانی امپلویز و در اینجا راوتر است. وقتی از اینترنت کدام چیزی میاد all traffic pass through the IPS تمام ترافیک از چی؟ intrusion prevention system تیر میشه و intrusion prevention system خاصیتش یا خصوصیتش چیست که اینمی مثلا ما اگه فرض کنیم تمام معلومات ما به فرمای کوچک کوچک تقسیم شده. یک فایل کلان ما مثلا یعنی یک فایل کلان یک پاکت را چکار میکنه؟ به فرمای کوچک کوچک تقسیم میکنه. در مجموع این یک فایل است. برای انتقال از این ما مجبور هستیم که با فرم تقسیم کنیم. مثلا ما میگیم فرم یک یم ما میگیم F2 فرم دو و ایره ما میگیم F3 فرم سه هم قسم مثلا فرم های دیگه. و IPS چه قسم است؟ IPS در اینجا وجود intrusion prevention system IPS چی کار میکنه؟ هر فرم که در داخل از قرار گرفت مثلا یک دفعه F1 است محتویات F1 کاملا چی میکنه؟ چک میکنه. اگر کدام مالوار سافتور در داخل از بود ایره چی میکنه؟ پریونتش میکنه. یعنی در سیستم چی؟ در سیستم گرنده ما دیگه این پاکت دارای F1 نیست. جای F1 چیست؟ خالص F1 کی جلوگیریش کرد؟ F1 IPS جلوگیری کرد. صحیح؟ F1 دیگه ایجی نیست. اگر مثلا F2 بیاید پشت سر ازی حالا خود F1 چکار کرد؟ جلوگیری کرد. بعد اگر پشت سر ازی F2 بیاید ما F2 قرار میگیره در اینجا F2 را چک میکنه که F2 سیف است یا نیست. اگر سیف بود پس او اجازه میده F2 در اینجا قرار میگیره. صحیح شد؟ این هم هست intrusion prevention system. کارش چیست که مکمل پاکیتا را فرما را کوچک تا صفر یا چی میکنه؟ چک میکنه. هر کدامش که مثلا هر پاکت که سیف بود یا مثلا از نگاه IPS کدام مشکل نداشت و اجازه میده. اگر مشکل داشت پریونت میکنه. حتی با فایروال نیز اجازه نمیده که برسه. صحیح؟ خب vulnerability exploit usually comes in the form of malicious input to the target. vulnerability یا مثلا هکرها چی زمانی میتونه وارد شبکه ما شود؟ هکرها وقتی وارد شبکه ما شده میتونه که اونا چیکار کنه؟ malicious input
یعنی یک کد مخرب را در شبکه ما چه کنه وارد کنه و پس توسط کد مخرب خود یا شبکه ما را مکمل از بین ببره یا پس توسط کد مخرب خود انفورمیشن یا معلومات را از داخل شبکه ما به دست بیاره و خود چه کنه به عنوان legitimate user indicate کنه، یعنی خود این قسم برای ما وانمود کنه که او چیست، یک یوزر چیست، یوزر صحیح یوزر است، یک یوزر قابل اعتماد هست. input to target application or services that attacker use to interrupt and gain control to application or machine. سیش هکر معمولا از چیز استفاده میکنه؟ از malicious software استفاده میکنه به عنوان input و target application یا target server یا target system. خب جهت چی؟ جهت اینترپت کردن مکمل از بین ببره اون سیستم را یا به دست بیاره کنترل ان اپلیکیشن اور ماشین، مکمل اون اپلیکیشن کنترلش به دست بگیره یا اون ماشین کنترلش به دست خود بگیره تا اینکه کار از دل خود بشه. پس آی پی اس معمولا از چی میکنه؟ جلوگیری میکنه. نه تنها ما آی پی اس داریم بلکه ما یک سیستم دیگه نیز داریم به نام چیست؟ IDS Intrusion Detection System. Intrusion Detection System. The IPS is often sits directly behind the firewall and provides a complementary layer of the analysis that negatively select or for dangerous content. Unlike the predecessor, the Intrusion Detection System IDS is a passive system that scan traffic and report back to the threads. خب فرق IDS و IPS در کجاست؟ فرض کنید ما یک شبکه داریم اینجا، این شبکه لان ما هست، شبکه لوکال ایریا نتورک. در لوکال ایریا نتورک ما چی داریم در اینجا؟ ما معمولا فایروال یا دیواره آتش داریم. فایروال معمولا این قسم چی هست؟ ما در اینجا چی داریم؟ فایروال داریم. این را ما به نام FW یا فایروال میگیم. فایروال است. و بعد از فایروال چیست؟ بعد از فایروال ما معمولا IPS داریم. IPS Intrusion Prevention System. IPS و بعد از IPS ما چی داریم؟ IDS داریم. IDS Intrusion Detection System. و از اون طرف ما چی داریم؟ شبکه وان یا اینترنت داریم. واید ایریا نتورک ما میتونیم بگیم که مشخص ما میتونیم بگیم انتر نوشته توسط زمین بسیار مشکل است، حاصل نیست و فهمیده. خب هر وقتی که پکیت از اینجا میاد، یک مالیشیس پکیت فرض کنید مثلا یک پکیت از اینجا آمد، یعنی این پکیت برای یک کدی مخرب، یک مالیشیس سافر انساید است. وقتی میاد کجا؟ داخل IDS چی کار میکنه؟ شناسایی Intrusion Detection System. چی کار میکنه؟ دیتکت میکنه، یعنی شناساییش میکنه. بعد از یک شناسایی کرد برای IPS Intrusion Prevention System خبر میده که یعنی پکیت دارای چیست؟ مشکوک هست، یعنی دارای یک کد مخرب هست. وقتی این پکیت به داخل Intrusion Prevention System میآید، پکیت وقتی در اینجا قرار میگیره، Intrusion Prevention System مکمل ایره چی میکنه؟ پریونت میکنه، اجازه نمیده که سمت شبکه بره. پس ایره چی کار میکنه؟ پریونت میکنه، دراپش میکنه، بیاندازه بیرون. یعنی پکیت
میاد کجا در اینجا قرار میگیره، جلوگیری شد. حتی با فایروال هم میره نفرستاد. یا مفهومی از IPS و IDS ما میتونیم توسط چی؟ توسط مثلا کدام دزدگیر برای خانه، مثلا بعضی مردم چی کار میکنه، از یک دانه سگ به خانه خود نگاه میکنه، وقتی کدام دزد یا کدام چیزی داخل حوله از آدم میشه، و سگ شروع میکنه و چی؟ به بارگین، یعنی به کوچه کردن شروع میکنه، سر و صدا میکنه و چی میکنه؟ یوزر خود خبر میکنه که یعنی یک دوست داخل حوله شده، در حالی که خودی سگ چی نمیکنه که برانه و دوزه مکمل دستگیریش کنه. و وقتی صاحب خانه خبر میشه که مثلا این حیوانی که در دروازه چی شده، اداره سر و صداست، بعد چیکار میشه؟ میبینه در بیرون و کسی که بود او چیکار میکنه؟ پریونتش میکنه، نمیمونه داخل حوله. خب مفهومی IDS و IPS همیه صحیح شد. پس معسلین عزیز، ما و شما نتورک لیول در بخش نتورک لیول دیفنس تکنولوژی رو ما خواندیم، صحیح شد. فایروال رو خواندیم، پاکت فیلترینگ فایروال، اپلیکیشن لیول، پراکسی سرور و همچنین سرکت لیول گیتوی، نیکست جنریشن فایروال، IDS و IPS و تمام از این مفهوم ما و شما آشنایی پیدا کنیم. امیدوارم که فهمیده باشیم معسلین عزیز. ریکاردینگ ما اینجا استاپ میکنم. بازم کدام جای اگر نفهمیده باشین شما میتونید که برای من مسیج کنین در مسنجر که این بخش از ما برایتان پرایویت و ویدیو را ثبت میکنم و میفرستم. امیدوارم فهمیده. و السلام علیکم و رحمت الله.